با سلام و عرض ادب خدمت همه همراهان آشپزخانه فریبا. امیدوارم که در هر کجا که هستید خوب و خوش و سلامت باشید. امروز با آموزش ماهیچه مجلسی در خدمتتون هستم. مواد لازم برای تهیه ماهیچه مجلسی: ماهیچه گوسفند، پیاز داغ، نمک، فلفل زردچوبه، برگ بو، سیر، پیاز و مقداری آب. خب دوستان عزیز، در اینجا ماهیچه رو به همراه آب و بقیه مواد به جز پیاز داغ و نمک داخل زودپز میذاریم و اجازه میدیم که 1 ساعت تا 1 ساعت و ربع این ماهیچه حسابی بپزه. اگر که از قابلمه معمولی استفاده میکنید زمان پخت خیلی بیشتر میشه، ولی زودپز یکی از خوبیاش این هستش که خواص ماهیچه سر جاش باقی میمونه و از بین نمیره. من توصیه میکنم که از زودپز استفاده کنید. خب این مرحله رو انجام میدیم، برمیگردیم در خدمتتون هستم. خب دوستان عزیز، همونطور که میبینید ماهیچه رو به همراه مواد دیگه به غیر از نمک و پیاز داغ داخل زودپز گذاشتم. درش رو میبندم و اجازه میدم که با شعله زیاد به جوش بیاد. وقتی که جوش اومد شعله رو متوسط میکنم و اجازه میدم بین 1 ساعت تا 1 ساعت و ربع این ماهیچه بپزه. بعد برمیگردم و بقیه کار رو نشونتون میدم. خب دوستان عزیزم، زمان پخت ماهیچه‌مون تموم شد. ماهیچه ها رو از داخل قابلمه در میارم و اون رو داخل یک ماهیتابه‌ای که پیاز داغامون رو توش ریختیم قرار میدم. بعد از اینکه این کار رو کردم برمیگردم سراغ آب ماهیچه ها. آب ماهیچه ها رو داخل صافی میریزم تا صاف بشه. آب زلالش رو برای روی ماهیچه هامون استفاده میکنیم. داخل آب ماهیچه رو مقداری نمک میزنیم و ماهیچه هایی رو که روی پیاز داغ قرار میدیم یه مقدار نمک میزنیم و از اون آب صاف شده به مقدار 1 لیوان روی ماهیچه ها میریزیم. شعله رو زیاد میکنیم. وقتی که شروع کرد به جوشیدن شعله رو خیلی خیلی ملایم میکنیم و در ماهیتابه رو میگذاریم به مدت 5 دقیقه تا یه مقدار آبش غلیظ‌تر بشه و در این بین 1 بار ماهیچه ها رو پشت و رو میکنیم. این مراحل رو بهتون نشون میدم. خب عزیزان، ماهیچه ها رو از داخل قابلمه در آوردم و اون رو داخل ماهیتابه‌ای که با پیاز داغ پوشیده شده بود ماهیچه ها رو روی اونا قرار دادم. الان یه مقداری روی ماهیچه ها رو نمک میزنم که از اون حالت بی نمکی در بیاد و آب ماهیچه ای رو که از صافی رد کرده بودم به میزان 2 تا 3 ملاقه روی ماهیچه هامون میدم. این آب ماهیچه مزه ماهیچه رو فوق العاده عالی میکنه. خب شعلمون زیاد باشه تا ماهیتابه حسابی گرم بشه و یه مقدار به جوش بیاد. وقتی که حالت قلقلای ریز زد شعله رو ملایم میکنیم، خیلی کم. در ماهیتابه رو میذاریم. حدود
10 دقیقه تا 1 ربع که گذشت، این ماهیچه ها رو برمیگردونیم تا اون طرف دیگه‌ش هم نرم بشه و با پیاز داغا مخلوط بشه. بعد از اون غذامون آماده است. این ماهیچه فوق‌العاده خوشمزه است و حتما بهتون توصیه میکنم که این غذا رو به همین روش آماده کنید و نوش جون کنید. حتما از خوردنش لذت میبرید. متشکرم. بعد از اینکه آماده شد، سرو شدهش رو خدمتتون نشون میدم. خب دوستان عزیز، ماهیچه مجلسی ما هم آماده شد. همونطور که میبینید اون رو در یک ظرف سرو کردم و روی اون رو پیاز داغ‌های داخل ماهیتابه رو دادم. این غذا فوق‌العاده لذیذ و خوشمزه است و توصیه میکنم که اونو حتما در منازلتون آماده کنید و در کنار خانواده از خوردنش لذت ببرید. برای اینکه از برنامه‌های بعدی من مطلع بشید، لطفاً کانال آشپزخانه فریبا رو سابسکرایب کنید و اونو لایک کرده و با دیگران به اشتراک بگذارید. خیلی دوستتون دارم. تا برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.